سلام دوستان، به کانال آوای داستان شب خوش آمدین. اگر امشب خوابت نمیبره این داستان رو امتحان کن. گاهی فقط یک صدای آروم کافیه تا ذهنت به آرامش برسه و استرس روزانه از وجودت بیرون بره. در زمانهای خیلی خیلی دور، در سرزمینی خیلی دور، پادشاهی زندگی میکرد که وجدان خیلی مزاحمی داشت. ولی پادشاه اصلا نمیذاشت که وجدانش یه ذره اذیتش کنه، چون از قضا در اون سرزمین میوهی خیلی کمیاب و مخصوصی در میومد به اسم فراموشم نکن. هر وقت این پادشاه که اسمش شاه یوریک بود به خاطر کاری که کرده یا نکرده بود حال بدی پیدا میکرد، یه دونه از اون میوه‌های فراموشم نکن را میجوید و همه ی نگرانی و وجدان دردش از توی کلش ناپدید میشد. مثلا یک روز سرد زمستونی شاه یوریک داشت روی صندلی مخصوصش که از قبل براش گرم کرده بودن به سوی قصرش میرفت. یک مرتبه چشم شاه یوریک به مرد فقیری افتاد که با لباسای پاره پوره با زن و 3 بچه کوچیکش پای یه دیوار ایستاده بودن و داشتن از سرما به خودشون میلرزیدن. شاه یوریک وقتی به قصرش رسید گفت وای من، واقعا باید کاری برای آدمایی که توی این هوای به این سردی خونه و زندگی ندارن بکنم. فکر کنم مجبورم یکی از قصرامو بدم که اینجور آدما در اون زندگی کنن. صدر اعظم گفت ولی اعلیحضرت شما فقط 16 تا قصر دارید. اگر بخواید یکی از این قصرها رو هم از دست بدید اون وقت یک قصر کمتر از شاه شلوار قشنگ سوسیستان دارید. اینجوری هم که نمیشه. میشه؟ شاه یوریک جواب داد نه که نمیشه، اصلا و ابدا که نمیشه. صدر اعظم گفت بهترین کار اینه که برین توی تخت خوابتون و یکی از اون میوه های فراموشم نکنه خوشمزه رو بجوید. شاه یوریک گفت آره، شاید هم تو راست میگی. پس با یکی 3 آب گرم به رخت خوابش رفت. یه دونه فراموشم نکن خورد و خیلی زود اون خانواده فقیر رو که بیرون قصر در برف و سرما یخ می‌زدن فراموش کرد. البته اون مرد فقیر و خانواده‌اش از میوه‌های فراموشم نکن نداشتن که بجون. ارزش این میوه‌های فراموشم نکن هم وزن طلا بود. یعنی خیلی کمیابتر و گرونتر از این حرفا بود که امثال اونا بتونن اونو داشته باشن. تازه حتی اگرم میتونستن یکی از اون میوه ها رو پیدا کنن به هیچ دردشون نمیخورد. چون که میدونید میوه های فراموشم نکن فقط به آدم کمک میکنه که حرفای وجدانش رو فراموش کنه. کمکش نمیکنه که فراموش کنه که یخ کرده یا گرسنه است یا خونه نداره. راستش رو بخواید میوه های فراموشم نکن به شاه یوریک هم زیاد کمکی نمیکرد، چون با اینکه اون تقریبا هر روز یکی از اونا رو میجوید، گاهی هم 2 تا یا 3 تاشو میجوید، ولی همیشه احساس بدبختی میکرد. با اینکه خودشم درست نمیدونست چرا، ولی بازم احساس بدبختی داشت. شاه یوریک به خودش گفت شاید اگر دستور بدم یه قصر دیگه برام بسازن تا یه قصر از شاه شلوار قشنگ سوسیستان بیشتر داشته باشم سرحالتر و خوشحالتر بشم. ها؟ صدر اعظم که برادرش همه کاره ساختمونی اون سرزمین رو بر عهده داشت گفت دقیقاً همینطوره اعلیحضرت. به این ترتیب شاه یوریک دستور داد یه قصر دیگه هم برای ساختن. قصر رو با جشن‌های باشکوه و آتش‌بازی‌های شگفت‌انگیز و ضیافتی شاهانه که 3 روز و 3 شب تمام طول کشید افتتاح کرد.
قصر جدید شاه که هم مثل بقیه قصرها در تمام زمستون خالی بود. از اون طرف این مرد فقیر که پادشاه اون و خانواده‌ش رو دیده بود که وسط زمستون از سرما می‌لرزیدن، پسری داشت به اسم تیم. یه روز به پدرش گفت: پدر، من نمیتونم تو رو تو این همه قصه ببینم. میخوام برم شاه یوریک رو سر عقل بیارم. پدر تیم با شنیدن این حرف با تعجب گفت: ولی اصلا چه کاری از دست تو برمیاد که بکنی؟ تو خیلی کوچیکی. تیم گفت: حالا میبینی. بی معطلی راه افتاد سمت قصر پادشاه. وقتی به قصر رسید دید که درهای قصر رو محکم بستن تا زود سرمای زمستون به داخل قصر نره. دیوارا بلندتر از اون بود که تیم بتونه از اونها بالا بره. تیم به خودش گفت: الان چی کار کنم؟ حتی نمیتونم برم توی قصر، چه برسه به این که بخوام شاه رو سر عقل بیارم. ولی تسلیم نشد. روی تخت سنگی بیرون قصر نشست و صبر کرد ببینه که چی میشه. همون جور که نشسته بود هوا تاریک‌تر شد و دنیا ساکت‌تر. انگار که آسمون و دنیا هم منتظر بودن ببینن که چی میشه. بعد برف گرفت. برف روی سر و شونه های تیم بارید. ولی اون هنوز همونجا نشسته بود و قصر پادشاه رو تماشا میکرد. بعد از مدتی پشت یکی از پنجره های قصر صورت کسی رو دید. در این مدت برف بیشتر و تندتر شده بود و سر و شونه های تیم حسابی برفی شده بود. ولی تیم هنوز همونجا نشسته بود و منتظر بود ببینه چی میشه. طولی نکشید که پنجره باز شد و پسری کلش را آورد بیرون و رو به تیم صدا زد: یخ نکردی؟ تیم اونقدر به یخ کردن عادت داشت که تقریبا دیگه هیچ وقت بهش فکرم نمی کرد. ولی حالا که بهش فکر کرد فهمید که خیلی یخ کرده، حتی نمیتونه حرف بزنه. پسر از پای پنجره گفت: بیا تو تا کمی گرم بشی. ولی تیم دید نمیتونه حرف بزنه نه از جاش تکون بخوره. یخ زده بود مثل آدم برفی. برای همین پسر از پنجره پایین اومد. برفا رو از سر و روی تیم تکوند. بلندش کرد و از پنجره بالا برد. چون که راستش رو بخواهید تیم خیلی کوچیک و سبک بود، چون که هیچ وقت در عمرش غذای کافی نخورده بود. بله، زیاد طول نکشید تا یخ تیم آب شد. بعد توضیح داد که چه تصمیمی داشته. پسر جواب داد: عجیبه، اتفاقا منم داشتم فکر میکردم که چه کار میتونم بکنم که پدرم رو خوشحالتر کنم. تیم که دیگه حد زده بود که این پسر شاه یوریکه، با تعجب گفت: ولی پدر تو که شاهه، او که حتما هر چیزی رو بخواد داره. شاهزاده جواب داد: درسته، ولی بازم از صبح تا شب احساس بدبختی میکنه. من هر کاری میکنم که خوشحالش کنم نمیشه. انگار اصلا من رو نمیبینه. همین جور میشینه و میوه فراموشم نکن میجوه. وقتی تیمی حرف رو شنید نشست و به آتیش زل زد. گفت: چطوری میتونیم به پدرامون کمک کنیم که خوشحالتر بشن؟ هنوز حرفش تموم نشده بود که عجیب و غریب ترین اتفاق دنیا افتاد. آتش شومینه یکو لرزید و شعله کشید و همون جور که این دو پسر تماشا میکردن زغالهای سرخ داخل وسط آتش چرخید و زیر و رو شد تا یکو از وسطش یه صورت شروع کرد به حرف زدن. به اونا گفت: کلید حافظه تنها چیزیه که پدراتون رو خوشحال میکنه، ولی مراقب باشید این کلید براشون غصه هم میاره. تیم پرسید: ما کلید حافظه رو از کجا پیدا کنیم؟
آتش جواب داد: ببینید، دل خودتون به شما چی میگه؟ شاهزاده گفت: چی؟ تیم جواب داد: چی؟ ولی زغالهای آتش دوباره چرخیدن و صورت گم شدن. بعد ناگهان صدایی شبیه رعد اومد. تیم و شاهزاده دویدن پای پنجره و به شب تاریک و سرد نگاه کردند. 2 نقطه روشن دیدن که داشت به سرعت به طرفشون می اومد. تیم پرسید: فکر میکنی اینها چی هن؟ شاهزاده گفت: شاید دل خودمان باشد که میخواهد راه پیدا کردن کلید را به ما نشان دهد. تیم گفت: کله پوک بازی در نیار. این 2 نقطه روشن نزدیک و نزدیکتر شدن. انقدر نزدیک شدن تا وقتی که ناگهان 2 اسب بزرگ سیاه که از سوراخ‌های دماغشون آتیش بیرون میزد از وسط سیاهی شب بیرون پریدن. از بالای دیوارای قصر پرش زدن و اومدن زیر پنجره اتاق شاهزاده ایستادن. تیم به شاهزاده و شاهزاده به تیم نگاه کرد. تیم شونه‌ای بالا انداخت و گفت: خب من نمیدونم. شایدم تو راست میگی. بدون یک کلمه اضافی پریدن پشت اون اسبا و یوسمه کنان در سیاهی شب ناپدید شدن. صبح روز بعد وقتی که شاه یوری فهمید که پسرش ناپدید شده، از روی ناامیدی و غصه دستاشو به هم فشار میداد. حالا باید چی کار کنم؟ تنها پسرم از پیشم فرار کرده. باید بیشتر دوستش می‌داشتم. باید پدر بهتری براش می‌بودم. صدراعظم گفت: حالا زیاد سخت نگیرین اعلیحضرت. یک میوه درخت فراموشم نکن بجوید، خیلی زود حالتون بهتر میشه. شاه یه دونه میوه فراموشم نکن خورد و بعد از مدتی پسرش رو فراموش کرد. ولی اون شب وقتی رفت که بخوابه دید که ملکه داره روی بالشش گریه میکنه. شاه پرسید: هیچ معلومه برای چی داری گریه میکنی؟ ملکه عصبانی نگاش کرد و با تعجب گفت: چی؟ به این زودی یادت رفت که پسرمون گذاشته و رفته؟ شاه گفت: ای بابا، زیاد سخت نگیر. بیا یه دونه فراموشم نکن بخور. 1 کاسه فراموشم نکن به ملکه تعارف کرد. ولی ملکه کاسه رو از دست شاه چنگ زد و همش رو پرت کرد توی آتیش شومینه. شاه داد زد: وای، ننداز. اینها هم قیمتی هم قیمت طلا. ولی دیگه دیر شده بود. دانه ها همین که به آتیش رسیدن ترکیدن و دود کردن و دودشون از دودکش بالا رفت. از اون طرف تیم و شاهزاده سوار اسباشون که از دهانشون آتیش بیرون میزد از سرزمین‌های شمالی یخزده گذشتن. ناگهان ابری رو در افق دیدن. اسبا سرعتشون رو 2 برابر کردن تا به ابر رسیدن. دیدن که این ابر یه توده دوده. اسبا زیر این ابر ایستادن. وقتی تیم و شاهزاده به پایین نگاه کردند دیدن که لبه یک پرتگاه هستند که چند صد متر پایین تر از اون یه دریاچه آتش مثل رود در حرکته. ولی اونها وقت نداشتن تا بترسن، چون که در کمال وحشت دیدن اسب‌ها عقب عقب رفتن و یک راست از بالای پرتگاه پریدن سمت دریاچه آتش. هر 2 پسر چشماشونو بستن. با خودشون گفتن که لحظه آخر عمرمون فرا رسیده. ولی همین که به سطح دریاچه سوزان رسیدن و حس کردن که آتش زیر شکم اسب‌هایشان زبانه کشیده، دیدن که انگار شعله‌های آتش شکافته شده و داره در یک گودال سیاه فرود میره، تا وقتی که زیر سطح دریاچه آتشین ناپدید شد. چشمای اونا یه لحظه پر از دود شد. نتونستن چیزی ببینن. ولی وقتی دوباره چشماشون رو باز کردن دیدن در یک غار بزرگ هستن. وسط این غار کوره بزرگی قرار داشت که از تو شعله‌های آتش فوران می‌زد و
به دریاچه آتشین بالای سرشان آتش میرسون. پای این کوره آهنگر غول‌پیکری با دستای آهنین ایستاده بود که از سوراخ‌های دماغش آتیش بیرون میزد. اسب‌ها دوباره روی دو پای عقب به هوا بلند شدن و تیم و شاهزاده از پشت روی یک کپگاه افتادن. آهنگر غول‌پیکر وقتی چشمش به اونا افتاد دست از کار کشید و زد زیر خنده. هر بار که قهقهه میزد از سوراخ‌های دماغش آتیش بیرون میزد و ریشش رو میسوزون. اون وقت مجبور بود بدوه سمت یه بشکه آب که آتیش ریشش رو خاموش کنه. تیم بلند شد و ایستاد و گفت ما دنبال کلید حافظه میگردیم. آهنگر قرید. بهشون گفت پیداش نکردین هنوز؟ این بار چنان قاقا زد که کلاهش هم آتیش گرفت و مجبور شد کلش هم توی بشکه آب فرو کنه. شاهزاده گفت به ما گفتن فقط با این کلید میشه پدرامون رو خوشحال کنیم. آهنگر نعره کشید، هم خوشحال هم ناراحت. این دفعه چنان طولانی و بلند بلند قاقا زد که کت چرمیشم آتیش گرفت و مجبور شد خودش کامل بپره توی بشکه آب. تیم پرسید کلید حافظه اینجاست؟ آهنگر همانجور که تا گردن توی آب رفته بود نعره زد من همین الان ساختمش. ساختش همین چند دقیقه پیش تمام شد. الان روی سندان آهنگریه. دو پسر برگشتن و کلید غول‌پیکری رو روی سندان دیدن که از شدت داغی سرخ بود و می‌درخشید. آهنگر گفت با یک انبر برش دارید. بندازیدش توی بشکه آب. شاهزاده‌ام یک انبر دراز رو برداشت و کلید داغ قرمز رو بلند کرد و انداخت توی بشکه آب. همون جایی که آهنگر غول‌پیکر نشسته بود. ناگهان دور و بر آهنگر رو بخار گرفت و آهنگر غیبی زد. وقتی که بخارها خوابید از آهنگر خبری نبود و به جاش پیرزنی اونجا دیدن که صورتش به سرخی زغال آتش بود. پیرزن به سمت شاهزاده برگشت و گفت شاهزاده در پرقصه ترین جای سرزمین پادشاهی پدرت صندوقچه ای را پیدا خواهی کرد که پر از خاطرات پدرته. این تنها کلیدیه که قفل اون صندوقچه رو باز میکنه. بعد پیرزن انگار یهو تکه تکه شد. مثل کهرباهای درخشان توی بشکه آب غرق شد. به این ترتیب تیم و شاهزاده کلید رو برداشتن و دنبال اسب‌های سیاهشان گشتن. ولی حالا اسب‌ها هم ناپدید شده بودن. تیم گفت خب انگار باید تا خونه پیاده بره. پسر گشت و گشت تا بالاخره راه خروجی غار رو پیدا کرد. تونست از اونجا بالا بره و با هم فرار کردن. ولی وقتی به دنیای بالای سرشون رسیدن دیدن که دریاچه آتشین یک دریاچه معمولیه و لب آب. 2 اسب خاکستری معمولی هم اونجا ایستاده بودن. پسرها سوار اسب‌ها شدن و دوباره از سرزمین‌های شمالی گذشتن. ولی گذشتن از راهی که با اون اسبای عالی سیاه بود فقط چند دقیقه طول کشیده بود. حالا چند روز طول کشید تا بالاخره اونا به سرزمین شاه یوریک رسیدن. شاهزاده گفت پرقصه ترین جای سرزمین پادشاهی پدرم رو باید از کجا پیدا کنم؟ تیم گفت من میدانم کجاست. این را گفت و شاهزاده رو پای یک پل برد که 40 فقیر زیر اون خوابیده بودن. ولی اونجا صندوقچه‌ای پیدا نکردن. بعد تیم شاهزاده را به یه آونگ قراضه برد که 20 دزد از ترس اینکه کسی پیداشون نکنه در اونجا قایم شده بودن. ولی صندوقچه اونجا هم نبود. بالاخره تیم شاهزاده رو پای دیواری برد که مادر و پدر و
خواهر و برادرش دور یک آتیش کمجون جمع شده بودن. وقتی اونا تیمو دیدن صورتشون از خوشحالی به خنده باز شد. ولی صندوقچه اونجا هم نبود. تیم گفت خب من دیگه عقلم به جای قد نمیده. دیگه نمیدونم کجا رو باید بگردیم. شاهزاده به قصر برگشت و تیمم با او رفت. توی قصر شاه رو دیدن که با چشمای اشک‌آلود زیر یه درخت گردو نشسته. شاهزاده روبروی پدرش ایستاد و گفت چی شده؟ تو که شاهی، 17 تا قصر داری، هرچی که آرزو کنی میتونی داشته باشی. چرا هیچ وقت خوشحال نیستی؟ شاه به پسرش نگاهی کرد ولی اونو نشناخت. گفت من فراموش کردم که پسرم رو دوست داشته باشم. اونم از اینجا فرار کرد و رفت. حالا اصلا یادم رفته که چه شکلی بود. در همین لحظه تیم یکو دید که شاه روی یک صندوقچه قدیمی زنگ زده نشسته. کلید رو به شاهزاده داد و شاهزاده‌ام کلید رو توی قفل امتحان کرد. کلید به قفل خورد. شاهزاده گفت پدر من برگشتم به امید اینکه تو رو خوشحال کنم. این رو گفت و قفل صندوقچه رو باز کرد. در صندوقچه بلافاصله باز شد. ناگهان 1,000,000 فکر سیاه از توی صندوقچه به هوا پر زدن و یک لحظه روی خورشید رو پوشوندن. شاه ناگهان فریاد دردناکی کشید و به چشمای شاهزاده نگاه کرد و گفت پسرم من میترسم که من رو نتونی خوشحال کنی، چون که حالا یاد همه گرسنه ها افتادم. همه کسایی که حتی یک روز گرسنه بودند و حالا نمیدونم کجا. حالا همه مادرای فقیر یادم میفته که نمیتونن به بچه هاشون غذا بدن. حالا همه پدرهای فقیر یادم میان که نمیتونن برای خانواده هاشون لباس بخرن یا سقفی براشون فراهم کنن که بارون و برف روی سرشون نریزه. حالا همه کسایی رو میبینم که رنج میکشیدن ولی من محلشون نمیگذاشتم. حالا دیگه دلم واقعا قصه داره. تیم فریاد زد ولی اعلیحضرت چرا یکی از 17 تا قصرتان رو نمی دهید که آدم‌های گرسنه در آن زندگی کنند؟ شاه یوریک به تیم نگاه کرد. بعد از سالها برای اولین بار لبخند زد. گفت یه کاری میکنم بهتر از این که گفتی. بعد بی‌معطلی کاری را که میخواست کرد. شاه یوریک اولین شاهی شد که زندگی در قصر رو کنار گذاشت و به جاش خونه راحت و معمولی برای زندگی انتخاب کرد که به اندازه خودش، خانواده‌اش، همچنین تیم و مادر و پدر و برادر و خواهرش جا داشت. بعد در همه 17 تا قصرش رو به روی آدم‌های فقیر باز گذاشت و از اون روز دیگه حتی یه آدم بیخونه هم در تمام سرزمین پیدا نمی‌شد. صدراعظم با حرص و نفرت از اونجا رفت که بره پیش شاه شلوار قشنگ سوسیستان کار کنه. برادر صدراعظمم دنبالش رفت. شاه یوریک به باغباناش دستور داد که درختای فراموشم نکن رو قطع کنن و از اون روز به بعد همه فراموش کردن که اصلاً میوه‌ای به اسم فراموشم نکنم وجود داشته. دوستان عزیز، امیدوارم استرس روزانه از ذهنتون بیرون رفته باشه و خواب آروم و عمیقی رو تجربه کنید.